الو، صبح خیر خانم سیمای. صبح خیر. من متین تراماجی، وکیل کوزهی تکیل اولا هستم. بفرمایید. ما به درخواست آقای کوزهی میخواییم دادخواستمونو به اجرا بذاریم، به همین خاطر آدرستون برای فرستادن احضاریه لازمه. فعلا آدرس مشخصی ندارم. وکیلتون کیه؟ احضاریه ها رو میتونی با آدرس ایشون بفرستی؟ من هنوز وکیل ندارم. میخواستم کپی احضاریه دادخواست رو به شما هم بدم. چطوری برسونم دستتون؟ الان کجایین؟ با پیک بفرستم؟ نه، خودم میام ازتون میگیرم. باشه، پس صحبت میکنیم. باشه. آقای کوزهی گفتن که شما هیچ اعتراضی ندارین، یعنی شما هم میخواید طلاق بگیرید، درسته؟ بله، اعتراضی ندارم. دفترتون کجاست؟ توی کادیکویه. خیلی خوب، آدرستون رو لطفاً بگین، میام اونجا. کوزهی که اونجا نیست، نه؟ نه نه، نمیخوام قبل از دادگاه باهاش روبرو بشم. منم موافقم. بفرمایید، آدرس رو مینویسم. کوزهی گفته هیچ خواسته ای ندارین، گفتن تقاضای غرامت و نفقه هم نمی کنی. هیچی نمیخوام. حالا که اینطوره پس شما هم وکالت بدین تا سریعتر پیش بره، اون موقع تو یه جلسه میتونین طلاق بگیرین. باشه. تو دفترخونه یه وکالت نامه میدین، همینجا خیابون پشتی یه دفترخونه است. خیلی خوب، ببخشید. هیچی رو امضا نکن. خبر بدیه؟ نه، امروز میرم دادگاه، اگه تو نیم ساعت وکالتنامه رو به من برسونید اقدامات رو انجام میدم. بفرمایید، تو این پرونده مشخصات من هست، مدارکم موجوده. چیزه، من میتونم این کارو با وکیل خودم هم انجام بدم، ولی شما بازم کپی دادخواست رو به هم بدی. با من مشکلی داریم؟ نه چیزی نیست، ولی نمیخوام بگی خود سرکاری کردی، چون که وکیل خانوادگیمونه. ها، فهمیدم. یعنی اونم میتونه ادامه بده، مشکلی نیست. هر طور که مایلید. خب پس احتمالاً تو دادگاه میبینم اتون. خیلی خب، از آشناییتون خوشبخت شدم. منم همینطور، خدا نگهدار. به سلامت. الو، سلام، من میخواستم ببینم این شماره به اسم کیه. صفر پنج سه سه. بله، منتظرم. بله، نیست؟ یعنی ثبت نشده؟ خیلی خوب، باشه، ممنونم. الو، همه این کارا زیر سر توئه؟ چی؟ خودتو به اون راه نزن، خیلی خوب میدونی چی دارم میگم. چی میگی تو؟ همش کار تو بود مگه نه؟ خونه رو تو گرفتی، اس ام اس رو تو داری میزنی، الانم که کردیت کارت. واسه چی داری این کارا رو میکنی؟ میخوای منو دیوونه کنی؟ سیمای، میشه دست از سرم برداری؟ نمیفهمم چی میگی، چه خونه ای، چه کارتی؟ همین الان از در آوردن، درست 42,000 لیره پول داره.
کی؟ برای چی این کارو بعد برای من بکنه؟ آها، معلوم شد چی میخوای. ببین خودتو خسته نکن، یه بار بهت پول دادم کافیه، من واسه تو کارت نمیفرستم، دیگه نمیتونی از من پول بگیری. یعنی میگی هیچ کدوم از اینا کار تو نیست؟ ببین دختر، من دیگه از هیچ کس نمیترسم، فهمیدی؟ از هیچ کس نمیترسم. تسلیم تهدیدهای تو هم نمیشم، هر کاری دوست داری بکن. باشه، این در به روی تو بسته است، اصلا برای من مهم نیستی، فهمیدی؟ از زندگیم گم شو بیرون. روانی